سلام به شما شنونده گرامی. امروز میخوایم با هم نگاهی بندازیم به گزیده‌ای از متنی به اسم ریستارت قسمت 7 که برامون فرستادید. هدفمون اینه که مفهوم دغدغه برای فهمیدن رو بررسی کنیم و ببینیم این متن چطور ایده دانشی فراتر از چهره‌های مذهبی رایج رو مطرح میکنه، مخصوصاً با تمرکز روی شخصیت‌هایی مثل خضر و آصف بن برخیا از نگاه عرفانی. بیاین شروع کنیم. بله، این منبع راستش به این میپردازه که چرا بعضی دانش‌ها به نظر دست نیافتنی میان و جالبه که برای توضیح شخصیت‌هایی رو مثال میزنه که تو نگاه عرفانی انگار نماد یه درک عمیق‌ترن. و این درک عمیق انگار یه پیش نیاز داره، درسته؟ دقیقاً، یه جور نیاز و جستجوی درونی. خب منبع با یه مثال خیلی ملموس شروع میکنه. میگه شما وقتی دندون درد میگیرین تازه متوجه اون دندون پزشکی میشین که شاید 100 بار از کنارش رد شدین ولی ندیدینش. انگار فهمیدن بعضی چیزا هم همینطوره، یعنی باید اول اون دغدغه یا حتی اون درد بیاد سراغت. بله و این مستقیم وصل میشه به ایده اصلی متن، یعنی این نوع دانش عمیق‌تر که حالا اسمشو بذاریم عرفان یا تصوف، انگار فقط سراغ کسایی میاد که واقعا دنبال فهمیدنن، واقعا تشنن، نه لزوما اونایی که فقط یه سری آداب و رسوم رو انجام میدن. دقیقاً اونایی که این دغدغه براشون شکل گرفته. این خودش جالبه. بعد میرسه به معرفی شخصیت‌ها. اولیش داستان معروف موسی و خضره. ببینید موسی با اون مقام پیامبری اولوالعزم طبق قرآن برای یادگیری میره پیش خضر که خضر توی سنت عرفانی نماد یه دانش لدنی و مستقیمه، دانشی که لزوماً از کانال معمول نبوت نمیاد. بله، و نکته‌ای که متن روش تاکید داره اینه که موسی نمیتونه صبر کنه، یعنی در برابر کارهای بظاهر عجیب خضر مثل سوراخ کردن کشتی یا کشتن اون پسر کم میاره. خب نمیتونه حکمت پشت پرده رو ببینه و این داستان از دیدگاه این منبع نشون میده که یه سطحی از دانش یا ارتباط با حقیقت هست که متن بهش میگه تصوف یا مربوط به انسان کامل که انگار حتی از دانش نبوی ظاهری هم فراتره. این خودش زاویه دید متفاوته. یعنی میخواد بگه یه قلمروی از معرفت هست که حتی پیامبران بزرگ هم ممکنه به طور کامل بهش احاطه نداشته باشن؟ یه همچین چیزی، حداقل در اون مقطع خاص از داستان موسی. حالا مثال دوم که منبع میاره شاید حتی عجیب‌تر هم باشه، داستان حضرت سلیمان و تخت ملکی سبا. آهان، توی سوره نمل. سلیمان که بر باد و جن و انس و حیوانات فرمان روایی میکنه میخواد تخت بلقیس فوراً حاضر بشه. اول یه عفریت از جن میگه من قبل از این که از جاد بلند شی میارمش. خیلی هم سریع دیگه برای جن. بله، ولی بعدش یه نفر وارد میشه که قرآن خیلی مرموز ازش یاد میکنه، الذی عنده علم من الکتاب، کسی که دانشی از کتاب نزد او بود. همین شخص ناشناس میگه من قبل از اینکه چشم به هم بزنید تخت رو میارم، یعنی در یه آن. و میاره، طوری که خود سلیمان هم شگفت زده میشه. متن دقیقاً روی همین نکته انگوش میذاره که قدرت این فرد توی این کار خاص از قدرت سلیمان اون جن هم بیشتر بود. خیلی عجیبه واقعاً. و متن اشاره میکنه که عرفای ما مثل حافظ و مولوی این شخص رو آصف بن برخیا معرفی کردن، وزیر سلیمان، و دانش اون رو ستودن. بله، دانشی که گاهی به اسم اعظم تعبیر شده، یعنی کلید یک قدرت الهی خاص. جالبه حافظ در اشاره به این داستانها و اسرار عرفانی میگه این حرفی است از هزاران کان در عبارت آمد. عجب، یعنی این داستانهای شگفت‌انگیز فقط یه نوک کوه یخ هستن؟ دقیقاً، گوشه ای از یه حقیقت خیلی بزرگتر که فقط کمیش به زبان اومده. خب با توجه به این مثالهای خضر و آصف، پیام اصلی این منبع چیه؟ یعنی این دانش عرفانی، این تصوف دقیقاً به چی میپردازه؟ ببینید، نویسنده اینجا استدلال میکنه که عرفان یا تصوف با اون جنبه درونی و ماندگار وجود انسان سر و کار داره. به قول خود متن با اون چیزی که با شما داخل قبر میشه. پس منظورش روح و بعد معنوی انسانه؟ بله، تمرکزش روی روحه، روی مسائل مربوط به قبل از تولد و بعد از مرگ. قلمروهایی که فراتر از علم مادی و حتی ظواهر دین رایجه.
پس یه جورایی مرز میکشه بین دنیای بیرون، یعنی همین زندگی فیزیکی، علوم تجربی، قوانین اجتماعی، و با دنیای درون که قلمرو عرفانه. دقیقاً. از دید این متن، علوم رایج به امور دنیوی و خب موقتی میپردازن. حتی بخش زیادی از دین هم به تنظیم زندگی همین دنیا مربوط میشه. اما عرفان ادعا داره که به حقیقت پایدار و سفر ابدی روح میپردازه. بسیار خوب. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کوتاه داشته باشیم، این منبع تأکید میکنه که اولاً فهم عمیق نیازمند دغدغه و یه جور کشش درونیه. ثانیاً شخصیت‌هایی مثل خضر و آصف نماد دانش عرفانی هستند که میتونه خیلی قدرتمند و حتی فراتر از درک یا قدرت ظاهری پیامبران باشه. درسته. و نکته سوم و نهایی اینه که تمرکز این نگاه عرفانی برخلاف علوم دیگه روی بعد جاودانه و درونی انسانه، یعنی روح و سرنوشت نهاییش. کاملا روشن بود. دانش‌های متعارف به امور این دنیایی و گذرا می‌پردازن. کدوم نوع شناخت هست که به اون سفر همیشگی روح توجه داره؟ این سوال مهمیه، نه؟ میتونه اولویت‌های ما رو تو جستجوی دانش خب حسابی به چالش بکشه.